میدونی چه چیزهایی برای توتی ها مضره؟ تا حالا شده به خوراکی یا غذاهای داخل دستتون نگاه کنی و بگید آیا توتی من هم از اینا میتونه بخوره؟ شاید به توتی خودتون برنج باقی مانده ی غذاتون و نون داده باشی. ولی باید بدونید که اینا هم برای توتی مضره، چون که نمک و روغن داره و باعث بیماری توتی میشن. همچنین انواع شکلات و شیرینی و لبنیات و خوراکی های نمکی برای توتی مضر هستن. اگر میخوای اطلاعات بیشتری راجع به توتیت داشته باشی، به روبیکای ما یه سری بزن.